وینستون چرچیل میگه موفقیت پایان کار نیست، شکست هم کشنده نیست. چیزی که اهمیت دارد شجاعت ادامه دادن است. درود خدمت رفقای عزیزم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. به کانال لایف تریتاپ خیلی خوش اومدین. امروز یک شنبه 6 جولای 2026 هست. امروز میخوایم بررسی بکنیم معاملات 2 هفته پیشمون رو و ببینیم که چجوری معاملاتمون رو انجام دادیم. خب هفته‌ای که گذشت 2 روز اول من ضررهای سنگینی دادم و خدمتتون عرض شود که مجبور شدم که یک چالشی برای خودم بذارم و محدودیت برای خودم ایجاد بکنم. چالش تک معامله ضررده که 2 روز انجام دادیم و تو اون 2 روز جواب گرفتیم. حضورتون عرض شود که بریم ببینیم که توی 2 هفته اخیر ما حساب رو به چه سمتی بردیم و به چه شکلی معاملات انجام شده و ببینیم که آیا به پلنمون پایبند بودیم یا نه. با من همراه باشین. خب خدمتتون عرض بکنم که من هیستوری 2 هفته پیش رو آوردم از 22 جون 2026 تا آخرین روز معاملاتیمون پنجشنبه بوده که 2 جولای 2026 بود. خب جمعه بانک هالیدی بود و من معامله‌ای نداشتم. من خب طبق پلنم توی بانک هالیدی اصلا معامله نمی‌کنم و حالا بررسیش هم می‌کنیم که حرکت خاصی هم انجام نداده. حضورتون عرض شود که ببینیم معاملات رو به چه صورتی پیش بردیم. از 22 تا 25 ما معامله داشتیم که 22 میشه همون روز دوشنبه و تا 25 که حدوداً 1 و 2 و 3 و 4 و 5 6 7 8 9 10 11 12 13 تا معامله ما هفته قبل نه هفته پیشش داشتیم. از 22 تا 25 که یه تک معامله واسه روز دوشنبه بوده. روز سه‌شنبه 2 تا معامله داشتیم، روز چهارشنبه 3 تا معامله داشتیم و روز پنجشنبه هم که یک روز پرچالش بود ما 2 و 4 و 6 7 تا معامله داشتیم. البته خب 7 تا معامله ما پلنمون اینجوری هستش که 3 تا معامله ضرر حق داریم بکنیم دیگه. یعنی تا قبل از این چالش تک معامله ضررده من پلنم اینجوری بودش که در روز نهایتاً 3 تا معامله ضررده داشتیم. خب از این هفته 2 تا معامله ضررده داشتیم. خدمت شما عرض شود که 3 تا معامله 4 تا معامله ریسک فری داشتیم، 2 تا معامله ضررده و یه تک معامله سودده داشتیم. یعنی با 2 تا معامله ضررده داشتیم، یعنی 3 تا معامله اگه ضررده میشد دیگه ما روزمون تمام میشد. برای همین تا معامله سوم من هی معامله میگرفتم ریسک فری میشد، معامله میگرفتم ریسک فری میشد. خیلی روز عجیبی بودش. این همون دقیقاً باگی هستش که من داشتم دیگه. یعنی وارد معاملات پرت میشدم. یعنی همین معاملات پرت رو که انجام نمیدادم، به خودم استرس نمیدادم. همون معامله آخریه که حدسم درست بود، اون که ستاپی بودش که ستاپ خیلی مطمئنی بود. بعد وایسم همچین ستاپایی رو بگیرم که دیگه تک معامله باشه و دیگه نخوام انقدر تو چالش بیفتم و استرس بکشم که هی ریسک فری بشه، شک داشته باشم و اینجور داستانا. برای همین این چالش تک معامله ضررده گذاشتم که هم بتونه فیلتر بکنه معاملاتم رو، هم ضررهام کوچیک بمونه. یعنی من با یه معامله کلا روزم رو تعطیل بکنم. اینجوری خب خیلی بهتره دیگه. من الان این همه معامله میکنم، این همه معامله کردم، روی خط صاف دارم میرم. یعنی نه رشد میکنم نه ضرر میکنم. هی رشد میکنم، هی میام از دست میدم، هی رشد میگیرم. به خاطر همون معاملات پرتیه که میگیرم. برای همین خیلی بهتره این چالش معامله ضررده، تک معامله ضررده، که جلوی این معاملات الکی رو بگیره. و خدمتتون عرض شود که هفته پیش هم که ما 2 روز خیلی معاملات بدی رو داشتیم. من تو روز دوشنبه 3 تا معامله ضررده داشتم که نتونستم خودم جلوی خودم رو بگیرم و بعد از اینکه ویدیو رو استاپ کردم یه معامله دیگه گرفتم که اونم ضرر شد. یعنی 4 تا ضرر خوردم که اینجا مشخصه دیگه. 1 و 2 و 3 و 4 و 5 تاست. یکیش ریسک فری شد. 4 تا معامله ضررده داشتم. 2 تا هم که فرداش داشتم دوباره سه‌شنبه، یعنی شد 6 تا معامله ضررده. حضورتون عرض شود که
توی 2 روز پایانی یعنی چهارشنبه و پنجشنبه هر کدوم تک معامله که با همون چالش که ایجاد کردیم، محدودیتی که ایجاد کردیم، 2 تا معامله سودده گرفتیم و تونستیم که 4 تا از ضررها رو جبران بکنیم. یعنی من این هفته اخیر رو با 2 تا ضرر به پایان رسوندم. خب هفته قبلش رو من فکر میکنم 4 تا یا 5 تا ریوارد مثبت داشتم. حالا بریم بررسیش میکنیم دیگه. حضورتون عرض شود که از هفته قبلی که 13 تا معامله بود، 1 و 2 و 3 و 4 تا معاملهش خدمت شما عرض شود که از 13 تا 4 تا معاملهش سود شد. 1 2 3 4 تا معاملهش ریسک فری شد و 5 تا معامله هم ضرر شد. یعنی در واقع من 5 تا ضرر، 4 تا سود، 4 تا ریسک فری داشتم. حدوداً 4-5 تا ریوارد مثبت داشتم دیگه. خب بریم معاملات رو بررسی بکنیم ببینیم که چطور عمل کردیم از 22. من اینو میبرمش پایین. البته قبلش حضورتون عرض شود که من شماره حساب و الان بالانسی که دارم رو نشون بدم که شماره حسابم چک بکنیم که همون حساب هست. این بالانس من هست که ما هفته پیش تا نزدیکای تا 5295 تقریبا 5300 تا رسوندیمش که با ضررهای اول هفته کمش کردیم، یعنی ضرر خوردیم. بعد دوباره این 2 روز آخر هفته دوباره رسوندمش الان 5228 تا، حالا حدودا بگو 5230 تا حسابمون الان بالانسشه. بعد شماره حساب رو هم من نشون میدم. بله این شماره حسابی هستش که من دارم، همون شماره حساب 293834 هست، همون شماره حسابی که از اول شروع کردیم و بالانس هم که دیدید دیگه. خب من اینا رو برمیدارم بریم بررسی بکنیم معاملاتمون رو. خب بریم از روز 22 تا ببینیم که چی کار کردیم. خب هفته قبلتر، یعنی هفته پیش نه هفته قبلترش، دوشنبهش من یه تک معامله داشتم که میبینید دیگه سطحی که مشخص کردم. با باز شدن بازار ما بالای 100 وارد معامله شدیم و خیلی قشنگ تیپی 2 ما رو داد و یک معامله بی‌حاشیه و طبق پلن بوده کاملا و روز خوبی بوده که اولین معامله سودده هفته رو بهمون داد. خب روز 23 سه‌شنبه هم من با نوسان بازار، با شکست این کف اینجا وارد خدمت شما عرض شود که معامله فروش شدم که تو همین کندل انقدر نوسان داشت اومد بالا، استاپ من رو زد. این دقیقاً یکی از همون معاملاتی هستش که معاملات خیلی بیخودیه که من باید رو نوسان اولیه یه ذره خودمو کنترل کنم، وارد معامله نشم تا یه ذره از هیجان بیفته بازار. ولی دیگه تو معامله دومم صبر کردم، قیمت رسید به کف روز، از اینجا دیگه قیمت رفت بالا. من دیگه این بعد از اینکه این سطح قبلیم رو رد کرد، من اینجا وارد معامله خدمت شما شد خرید شدم، استاپ هم رو گذاشتم و خیلی قشنگ تیپی 2 رو تونستم که بگیرم و یه معامله، یعنی اون روز رو با یک ریوارد مثبت تموم کردم. از همینجا میتونیم حساب بکنیم دیگه. یه تیپی 2 اینجا گرفتیم با یه تیپی 1 اینجا، یعنی با 3 تا ریوارد فعلا ما حضورتون عرض شود که هفته رو داشتیم پیش میبردیم. توی روز چهارشنبه هستش اینجا، روز چهارشنبه اجازه بدین ببینم. بله یک معامله ضررده، بله اینجا یه دونه خرید زدم که دوباره اومد پایین و توی اینجا بند گرفتم. بله 3 تا معامله داشتیم که 2 تا معامله ضررده داشتم. حضورتون عرض شود من این سطحی که مشخص کردم یه نوسانی زد اینجا تو اون لحظه، بعد اومد زیر سطح. من زیر سطح اینجا وارد معامله فروش شدم، ولی خب خیلی قیمت سریع اومد، استاپ هم رو زد اینجا. من حالا معاملات رو میذارم، هر روزی رو که دارم بررسی میکنم ویدیوشو میذارم، شما اگه بخواید میتونید ببینیدش. پس وارد معامله فروش شدم. تو معامله اول اومد سریعا استاپ هم رو زد، بعد
خیلی زود و عجله‌ای وارد یک معامله خرید شدم که اصلا رو سطح هم رسیده بود، از این یکی سطح هم خیلی فاصله زیاد گرفته بود، اما وارد معامله خرید شدم که خیلی زود وارد شدم که خیلی سریع باز دوباره اومد استاپم رو زد اینجا. یعنی من 2 تا معامله زرده اینجا خوردم. قیمت که دیگه اصلاحش رو انجام داد اومد پایین، به این اوردر بلاک رسید، دیگه من تصمیم گرفتم که بالای این سطح وارد معامله خرید بشم. به این اوردر بلاک که رسید من بالای این سطح وارد معامله خرید شدم و تونستم تیپی 3 رو بگیرم. اینجا نگه داشتم معامله رو که ببینید یه ذره از باگ‌هایی هم که داشتم دیگه خیلی این آخری‌ها طمع داشتم، اینکه هی دوست داشتم که تیپی 3 رو بگیرم، هی می‌خواستم که دنبال تیپی 3 بودم که ضررایی کرده بودم جبران بکنم. اینجا تونستم تیپی 3 رو بگیرم و با یک ریوارد مثبت امروز هم تموم کردم این روز رو و تا اینجا 3 تا سود داشتیم، با اینجا شد 4 تا سود. یعنی من توی تا چهارشنبه 4 تا سود رو گرفته بودم، ولی خب این تو ذهن من مونده بود که من تیپی 3 رو بگیرم، همش تیپی 3 دنبال تیپی 3 بودم، در صورتی که من پلنم روی تیپی 2 باید خارج بشم دیگه، دنبال مابقیش نباشم. یه ذره طمع به من غلبه کرده بود چند وقت که رسیدیم به روز پنجشنبه که چه روز پرچالش و پرتنشی بود. تو این یه تیکه ببین فقط من چند تا معامله گرفتم. خب ببین من سطح همو مشخص کردم، حضورتون عرض شود که با شکست این سطح خیلی هم سریع رفته بود بالا. من وارد معامله خرید شدم، قیمت رفت و رسید به تیپی 2 من. من طمع کردم، نبستم. البته خب سرعتش هم زیاد بود ولی میتونستم ببندم، یعنی اون تیپیم رو میتونستم بذارم که خودش رسید بزنه. به خاطر 1 دقیقه دیرتر گذاشتم، ولی دیگه خودم میدونم که چند ثانیه از 1 دقیقه هم گذشته بود، میتونستم که تیپی 2 رو بذارم ولی نذاشتم، طمع کردم، گفتم الان میره تیپی 3 رو میگیرم. میخواستم ریسک فری بکنم توی تیپی 2، انقدر سرعت بازار زیاد بود که اومد پایین و ریسک فری منو زد. یعنی تو معامله اول من وارد شدم، تا تیپی 2 قیمت رسید، من نبستم، قیمت برگشت پایین و ریسک فری منو زد و خیلی به هم ریختم سر این قضیه. به هم ریختم که من تیپی 2 رو دیده بودم، چرا تمامش نکردم که معامله من تو همون 5 دقیقه اول تموم بشه اصلا. خلاصه دوباره اومد پایین، من دیدم خیلی سرعت بازار زیاده برای سود، قدرت زیاده. اینجا یه دونه اف جی درست کرده بود، همینجا که الان معاملات من هست و اینجا داشت نوسان میزد. من روی این اف جی دوباره اینجا وارد معامله خرید شدم، گفتم حالا میخواد بره بالا دیگه. اینجا وارد معامله خرید شدم، قیمت برگشت پایین، استاپ من رو اینجا زد. شدم 2 تا معامله، یه دونه استاپ یه دونه ریسک فری. یعنی تا الان یه دونه استاپ خورده بودم من که تیپی 2 رو دیده بودم، این خیلی داشت اذیتم میکرد. خلاصه اومد استاپ من رو زد، من زیر این کندل که اومد کف این کندل رو زد، چون یه ذره به هم ریختگی هم داشتم، اینجا وارد یک معامله فروش شدم. حضورتون عرض شد وارد معامله فروش شدم، قیمت یه ذره اومد پایین تا تیپی 1 من اومد. من ریسک فریش کردم، ترسیدم، گفتم که اتفاقا تو ویدیوش هست، گفتم بچه‌ها چون اینجا خیلی قدرت خریدار رو بالاست من اینجا ریسک فری میکنم. ریسک فری کردم، اومد قشنگ ریسک فری منو زد، دوباره ریخت. دوباره که ریخت من دیدم که خب داره کندل نزولی میزنه، دوباره زیر این سطح وارد معامله فروش شدم. فقط ببینید چند تا معامله بیخود زدم، خیلی معاملاتم بیخود بود. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه اون معامله اولم تیپی 2 رو دیده بودم و نبسته بودم، میخواستم سریع جبران بکنم. ولی خب چی آیدم شده بود؟ یه دونه استاپ، 2 تا ریسک فری، یه دونه معامله عجولانه سل. دوباره وارد شدم، دوباره قیمت خیلی قشنگ اومد، استاپ من رو خیلی سریع زد تو این معامله 4م هم بود فکر کنم، 4م 5م بود. شدم 2 تا استاپ 2 تا ریسک فری. خلاصه قیمت دوباره اومد پایین، دوباره هم من اینجا این دیدم که اومد بالا، استاپ من رو زد، دوباره اومد پایین، من دوباره وارد معامله فروش شدم. قیمت دوباره تا تیپی 1 من رسید، من باز ترسیدم، اومدم ریسک فری کردم، شد 3 تا ریسک فری 2 تا استاپ، یعنی 5 تا معامله دیگه. اومد اینجا به این اوردر بلاک رسید، من گفتم خب این به این اوردر بلاک رسیده، احتمالاً دیگه بخواد صعود بکنه، که اومد دیگه بالای سطح. من وارد معامله
حضور شما عرض شود که خرید شدم و تونستم که تیپی 2 رو بگیرم. دیگه اینجا دیگه ترسیدم، دیگه ریسک اصلا نکردم، فقط این که خواستم که سر به سر معاملاتم رو تموم بکنم و اون 4 تا ریوارد مثبتی که گرفتم تا هفته رو خرابش نکنم و سر به سرش کردم کل روز رو و فعلا تو همون 4 تا ریوارد مثبت موندم. ولی این تو ذهنیت من موند دیگه، این معامله خوبی نبود اصلا. خلاصه معامله تموم شده. روز جمعه هم من دیگه معامله‌ای نگرفتم، ولی تحلیلم رو انجام دادم و معامله‌ای نگرفتم که رسیدیم به هفته پیش. هفته پیش دوباره من به همون منوال داشتم معامله میکردم که هی بخوام تیپی 3 رو بگیرم و هی حالا معاملات بیخودی. و خلاصه بازار که باز شد، حضورتون عرض شود که من تا بازار باز شد اینجا توی این سطح قبل از اینکه شکسته بشه اشتباهی که کردم وارد یک معامله فروش شدم، در صورتی که من بالای سطح باید وارد معامله خرید می شدم. به خاطر عجول بودنم هم معامله درست رو از خودم گرفتم، فرصت درست رو از خودم گرفتم، به خاطر اینکه استاپم این بالا بود دیگه، هم یه استاپ خوردم و اون ذهنیتم یه ذره خراب شد. یه استاپ اول روز خوردم و قیمت خیلی قشنگ، اگر یعنی من میگرفتم تا تیپی 3 هم راحت میگرفتم. حالا من همون تیپی 2 هم حساب بکنیم این فرصت رو از دست دادم. این سطح رو مشخص کرده بودم قبل از این، چون اینجا رو بعدش آپدیت کردم. من بالای این سطح حضورتون عرض شود که وارد معامله خرید شدم، یعنی این سطح که شکسته شد من بالاش وارد معامله خرید شدم. قیمت یه ذره رفت بالا، اومد استاپ من رو زد. ببینید چقدرم سریع با این کندل نزولی اومد استاپ من رو اینجا زد. پس تا اینجا من 2 تا ضرر خوردم. خب یه ذره ذهنم به هم ریخته بود، بازارم خیلی اذیت کرد اون روز، نوسان شدید داشت. نکنه هر سطحی رو که میزد میومد استاپ میزد. دوباره اومد این سطح رو که مشخص کردم، سطح جدیدو اومد، من بالای سطح وارد معامله شدم، وارد معامله خرید شدم که قیمت تا نزدیکای تیپی 1.5 من رفت. من ریسفیری کردم، قیمت خیلی قشنگ اومد پایین، ریسفیری منو زد و من زیر سطح خیلی عجولانه وارد معامله فروش شدم. میبینید من خیلی مشکلی که دارم، خیلی سریع وارد میشم و سودا رو خیلی سخت به دست میارم، ولی سختم به دست نیارم سودا رو بالاخره با خیلی فکر وارد میشم و به دست میارم. ضررها رو خیلی راحت وارد میشم و ضرر میخورم. خیلی سریع وارد شدم توی نوسان قیمت، من یه استاپ خوردم اینجا دوباره و حضورتون عرض شود که 3 تا معامله استاپ خورده و یه دونه ریسک فری داشتم. یعنی من 3 تا معامله روزم رو که بعد استاپ می‌خوردم و خوردم دیگه، خدافظی کردم، ویدیو رو تموم کردم. ولی بعد از ویدیو نتونستم خودم رو کنترل بکنم، چون اصلا نتونستم هضمش بکنم، نپذیرفتم و رفتم دوباره اینجا یه ذره داشت نوسان میداد، دوباره چارت رو باز کردم، اینجا وارد معامله خرید شدم و خیلی قشنگ یه استاپ دیگه به خودم تحمیل کردم و 4 تا استاپ در روز خدمت شما عرض شود که دوشنبه اول هفته به خودم زدم و خیلی ناراحت بودم از این قضیه، بازم نتونستم بپذیرم. تو روز سه‌شنبه همچنان تو ذهنم اون حالت معامله بد بود و حضورتون عرض شود که من دوباره قبل از اینکه بازار باز بشه من این سطح رو مشخص کردم، کف روز رو، که قیمت خیلی سریع اومد با باز شدن بازار. البته قیمت اینجا بود، این بالا بود، من این سطح رو مشخص کرده بودم. قیمت خیلی سریع اومد بهش ریاکت داد و ریخت، انقدر سرعتش بالا بود دیگه من نفهمیدم. بعد اینجاها نوسان زد دیگه من یه ذره استرس دیروزم داشتم که ضرر کرده بودم، نتونستم وارد نشدم، چون این کندل سعودی هم قبلش زده بود، من گفتم که بازار سعودیه. خلاصه اومد حمله کرد به کف روز که اینجا بود، من زیر کف وارد معامله فروش شدم که به تیپی 1 منم نرسید و برگشت بالا و استاپ من رو اینجا زد. استاپم رو زد و حضورتون عرض شود که
این سطحی که من مشخص کرده بودم دقیقا همینجا وارد معامله معکوس نشدم، که اگر همینجا میشدم استاپم خیلی بهینه میومد این زیر و استاپم نمیخورد. معامله رو چون ترس داشتم خیلی بالاتر وارد شدم. این سطحی که اینجا داشتم من اینجا دوباره وارد معامله خرید شدم که قیمت دوباره اومد اینجا استاپ من رو زد و به خاطر بهینه نبودن استاپم و ورودم خیلی ورود بدی بود، ورود بهینه‌ای نبود. جهت بازار درست تشخیص دادم ولی ورودم ورود درستی نبود. من سطحی که اینجا مشخص کردم باید بالای سطح همینجا که استاپم خورد باید وارد می‌شدم که دیگه بره بالا استاپم این زیر بیفته، ولی چون که ترسیده بودم از این سطح اومدم اینجا وارد شدم. اینم تو نوسان اومد استاپ من رو اینجا زد، بعد رفت بالا تی پی 3-4 منم داد، اومد اینجا استاپ من رو زد. حالا در مجموع بعد اینجا من اصلا سطحی نداشتم که بخوام دوباره وارد شم، ولی بازم دوباره وارد شدم. قیمت یه ذره رفت بالا، داشت میومد پایین، من ترسیدم دوباره ریسفری کردم، اومد ریسفری منو زد. یعنی 2 تا معامله با یه ریسفری اینجا تا حالا داشتم. حضورتون عرض شود که دوباره قیمت از اینجا دوباره صعودی شد، دوباره من وارد معامله شدم. یعنی اصلا خیلی سراسیمه و خیلی بی برنامه وارد معاملات متعدد می شدم. دوباره اینجا وارد شدم، دوباره قیمت یه ذره رفت بالا، دوباره من ریسفری کردم، اومد ریسفری منو زد و من دیگه کلا تعطیل کردم دیگه، گفتم دیگه ذهنیتم نمیکشه و با 2 تا ضرر این روزا هم تموم کردم. 4 تا هم که روز قبلش داشتم، یعنی در مجموع من 6 تا ضرر کرده بودم تو این هفته‌ای که گذشت. خلاصه رفتیم برای روز چهارشنبه که من دیگه دیدم اینجوری واقعا نمیشه معامله کرد، اینجوری من هی دارم بالا پایین میشم. گفتم مثلا من نمیخوام 3 تا معامله ضررده داشته باشم، برای چی باید 3 تا داشته باشم؟ من تک معامله ضررده برام بسته. یعنی اگر یه دونه معامله ضرر کردم اون روز تعطیله و دیگه معامله نمی کنم. حالا دیگه طلا هم بباره من یه معامله فرصت دارم که معامله بکنم، یعنی سود بکنم. اگر تونستم که نوش جونم، اگر نتونستم دیگه حق معامله ندارم، چون حساب واقعا داشت میرفت تو چالش. خلاصه این باعث شد که من دیگه اون معاملات الکی رو انجام ندم. با باز شدن بازار من این سقف روز رو مشخص کردم، کف روز رو مشخص کردم. با باز شدن بازار خدمت شما عرض شود که بازار یه حرکت سریع انجام داد، نقدینگی سقف و برداشت و ریخ. من به این دیگه نرسیدم دیگه که بخوام وارد بشم، صبر کردم، انقدر صبر کردم که قیمت قشنگ ریخت، کف روز رو زد، یه کف جدید درست کرد. من کف جدید رو مشخص کردم، این سطح هم قبلش مشخص کرده بودم که قبل از اینکه بازار باز بشه، چون این لگ مهمی بود قبل از اینکه بازار باز بشه. این لگ مهمی بود چون باعث شکست این سقف شده بود قبل از بازار و من این لگ رو مهم میدونستم، برای همین کفش رو مشخص کردم. این که با سرعت اومد پایین، من دیدم خیلی کندلش پرقدرته، دیگه اینجا وارد نشدم بخوام سل بگیرم. وایستادم، اومد اینجا دیگه نشونه ها رو وایستادم، صبر کردم قشنگ یه رو 20 دقیقه‌ای که این کندلا زده شد. دیگه با نشونه های صعود توی این نقطه بالای این سطح که اومد وارد معامله خرید شدم، استاپم رو گذاشتم و تونستم که تیپی 2 رو خیلی قشنگ، منطقی و درست بگیرم. دیگه اون معاملات الکی حذف شد و تونستم 2 تا از معاملات رو جبران بکنم از 6 تا ضرر و رفتم و برای روز پنجشنبه هم دقیقا همین اتفاق افتاد. دوباره من با باز شدن بازار، من این سطح رو مشخص کرده بودم، قبل از باز شدن بازار این سطح شکست، این نقطه ها بازار باز شد، قیمت یه ریاکت داد. من دیگه اینجا چون سطح معتبرم نبود، این سطح هم بود، وایسادم ببینم به این سطح چه عکس العملی میده. دیدم خیلی با سرعت ریخت، دیگه اومد اینجا. من این سطح رو پاک کردم، سطح اصلی رو مشخص کردم که این سطح بود، سقف جدید رو مشخص کردم، وایسادم. قیمت اومد پایین، به این اوردر بلاک رو مد نظر داشتم، حالا تو ویدیوش هست میذارم ببینید. به این اوردر بلاک نرسیده بهش، ریاکتش نشون داد. دیگه این کندل رو زد، نشونه اول رو داد، این کندل هم با قدرت اومد بالا، نشونه دوم رو داد. من اینجا وارد معامله خدمت شما عرض شود که خرید شدم
قیمت خیلی قشنگ اومد، TP2 من رو داد بدون اینکه بخوام طمع بکنم. TP2 رو گرفتم و از همونجا خیلی قشنگ دوباره ریخت اومد اینجا استاپ زد. یعنی اگر من دوباره هم طمع می‌کردم که TP3 رو بگیرم قیمت بهم نمیداد، میومد پایین استاپ هم رو میزد یا همون ریس فریم رو میزد و اینجا انقدر کثیف بازی کرد که من خسته میشدم، اصلا نمیدونستم دارم چیکار میکنم. یعنی واقعا اذیت میشدم تو این نقطه که انقدر نگاه کنید کثیف کار کرده بازار. یعنی هر کی اینجا می‌خواد معامله کنه پدرشو در آورده. بعد دیگه چند ساعت بعدش اومده که دیگه حالا یه نقطه درست نشون داده و یعنی اون سیگنال معامله رو داده. و این هم روز پنجشنبه. روز جمعه هم که بنده اصلا معامله‌ای نداشتم، ولی خب یه تحلیلی کردم برای خودم که مثلا تو باز شدن بازار اینجا وارد شدم. البته معامله الکیه دیگه که حالا TP2 هم رادت داده بود دیگه، یعنی اگه واردم میشدم چون اینجا استاپ هم نخورد بهم داده بود دیگه، اینو زدم و همینجوری فقط برای تستش بود. و تونستم که 4 تا از 6 تا معامله هفته پیش که ضرر کرده بودم و 4 تاشو جبران کردم و اینجوری دیگه حساب رو فعلا دوباره برگردوندیم تا یه حدودی به اون حالت عادیش تا ببینیم که هفته پیش رو چجوری میتونیم با همین چالش که ادامه میدیم. من تا زمانی که حساب به یه رشد درست نرسه دیگه فعلا این چالش رو ادامه خواهم داد و چه بسا که اصلا همین بشه استراتژیم. اگر ببینم خوب جواب میده و رشد حساب خوب باشه اصلا همینا ادامه بدم، چون اصلا نیازی نیست که من بخوام معاملات زیادی بزنم. من همون تک معامله بزنم در روز، سعی میکنم که ستاپ درستی رو انتخاب بکنم که معامله درستی رو بتونم بزنم و فکر میکنم که همینم خوب باشه. حالا پیش میریم ببینیم که به چه صورت پیش میره دیگه حسابمون و این حساب پراپ رو چطور میتونیم پاسش بکنیم مرحلش رو. در صورت این هم از بررسی هفتگی معاملات. بله دیدید که چقدر پر چالش و یعنی 2 هفته پر استرسی بود. البته هفته قبلش که خوب بود، حالا از 2 روز آخرش شروع شد تا 2 روز اول این هفته که اون حس طمع یه ذره به من غلبه کرده بود دیگه، که حالا تونستیم با این محدودیت که ایجاد کردیم یه مقدار درستش بکنیم. معاملات رو حتما بررسی بکنید، معاملاتتون رو خیلی دیدتون باز میشه و خیلی کمکتون میتونه بکنه. در صورت خیلی ممنون که همراه هم بودین. لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله رو بزنید که من محتوایی تولید میکنم بهتون اطلاع داده بشه. و تا دوشنبه و فردا که اولین روز هفته هست و اولین لایو ترید، شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.